يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. پیروزی ملت ایران و پیروزی بسیج و پیروزی این جریان عظیم انقلابی در ایران این تضمین شده است. خدای متعال در قرآن می‌فرماید که ان ینصرکم الله فلا غالب لکم. اگر خدا به شما یاری کنه هیچ کس بر شما غلبه نمیکنه. خب یاری کردن خدا چجوری است؟ ان تنصروا الله ینصرکم. اگر شما یاری کردید دین خدا را، جهتگیری الهی را، منطق خدایی را، راه خدا را، خدا هم به شما نصرت خواهد کرد و یاری خواهد کرد شما را. این همون چیزی است که امروز وجود داره. این جریان عظیم انقلابی در کشور دارن اهداف الهی رو دنبال میکنن، ایجاد جامعه اسلامی رو دارن دنبال میکنن، تحقق شریعت الهی رو در کشور دارن طلب میکنن و دنبال میکنن. پس راه کار خداست، راه خداست، نصرت خداست. وقتی نصرت خدا شد، خدای متعال هم نصرت خواهد کرد. وقتی خدای متعال نصرت کرد، فلا غالب لکم، هیچ کس بر شما غلبه نخواهد کرد.